سلام، در خدمت شما هستیم با یکی دیگه از ویدیوهای هویجی. SR-71 Blackbird، هواپیمای جاسوسی دوران جنگ سرد و سریع‌ترین پرنده آهنی ساخت بشر. در طی دوران جنگ سرد این هواپیما بالاتر و سریع‌تر از هر پرنده ساخت انسان دیگری پرواز کرده و اکنون پس از گذشت 55 سال از اولین پروازش هنوز همچنین است. هواپیمای جاسوسی SR-71 Blackbird یا لاکهید SR-71 توسط کمپانی لاکهید مارتین در خفا و در اواخر دهه 1950 طراحی شد. هواپیمایی که توانست به فضا تکیه زده و حتی از یک موشک هم پیشی بگیرد. تا به امروز این هواپیما رکورد بالاترین ارتفاع در پرواز افقی و بالاترین سرعت برای یک هواپیمای با نیروی پیشرانی غیر راکتی رو در اختیار داشته. هواپیمای لاکهید SR-71 عضوی از یک خانواده هواپیمای جاسوسی بود که برای ورود به قلمرو دشمن بدون مورد اصابت قرار گرفتن و حتی شناسایی شدن در روزگاری قبل از ساخت ماهواره‌ها و پهپادها طراحی شده بود. در ادامه این ویدیو با هویج همراه باشید. رنگ سیاه روی تمام بدنه آن که به منظور پرکه کردن گرما انتخاب شده بود باعث شد که این هواپیما لقب بلک برد رو به دست بیاره و در ترکیب با بدنه کشیده و طولانیش باعث شد که لاکهید SR-71 به چیزی متفاوت از هواپیماهایی که تا آن زمان ساخته شده بود شبیه باشه. طراحی خاصی که هیچ نقطه منفی به همراه نداشت. پیتر مرلین که یک تاریخ نگار حوزه فضانوردیه در این باره میگه این هواپیما هنوز هم به چیزی متعلق به آینده شبیهه. اگرچه در دهه 1950 طراحی شده، اما به دلیل سبک خم شدگی بدنه و انحنا و پیچش‌های بالها بیشتر به موجودی طبیعی شبیهه تا یک ماشین مکانیکی. بیشتر هواپیماهای متداول طوری هستند که مشخصه کسی اونها رو ساخته، اما این یکی بیشتر شبیه اینه که موجودی رشد کرده. جاسوس سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا، سیا. در ماه می 1960 یک هواپیمای جاسوسی U-2 متعلق به ایالات متحده بر فراز حریم هوایی اتحاد جماهیر شوروی و در حال عکسبرداری هوایی ساقط شد. در ابتدا دولت ایالات متحده ماهیت این هواپیما را یک هواپیمای تحقیقات هواشناسی عنوان کرد که مسیر خودش را گم کرده بود. اما وقتی که اتحاد جماهیر شوروی تصاویر خلبان دستگیر شده و تجهیزات شناسایی و جاسوسی هواپیما را منتشر کرد، این داستان آمریکایی‌ها دروغ از آب درآمد. این حادثه واکنش‌های دیپلماتیک سریعی را در دوران جنگ سرد ایجاد کرد و نیاز به یک نوع جدید از هواپیمای جاسوسی که بتونه سریع‌تر پرواز کرده و از آتش ضد هوایی‌های دشمن در امان باشه را تقویت کرد. مرلین در این باره میگه سازمان سیا هواپیمایی میخواست که بتونه در ارتفاع بیش از 90,000 پایی یا همان حواری و با سرعت بالا و به عنوان یک پرنده پنهان از دید رادارها که امکان پذیر بود پرواز کنه. وظیفه طراحی چنین ماشین آینده نگرانه ای بر عهده کلارنس کلی جانسون به عنوان یکی از بزرگترین طراحان تاریخ هوانوردی جهان و تیم سری مهندسان او در کمپانی لاکهید که اسکانک ورکس نامیده میشد گذاشته شد. جانسون که در سال 1990 و همزمان با اولین سال بازنشستگی هواپیمای جاسوسی SR-71 بلکبرد درگذشت، در این باره گفته همه چیز باید اختراع میشد. همه چیز. اولین هواپیمای جاسوسی خانواده بلکبرد با نام A-12 شناخته شده و اولین پرواز خودش رو در 3 آوریل 1962 انجام داد. در کل 13 فروند از این نمونه تولید شد که برنامه طراحی و تولید آن بسیار سری و تحت نظارت سازمان سیا بود. پوسته ی تیتانیوم. به دلیل اینکه هواپیمای SR-71 برای پرواز سریعتر از 2000 مایل بر ساعت طراحی شده بود، استکاک و سایش با فضای اطراف باعث بالا رفتن دمای بدنه به میزانی میشد که قالب بدنه یک هواپیمای متداول رو ذوب میکرد. به همین دلیل بدنه SR-71 بلکبرد از تیتانیوم ساخته شد، فلزی که میتونست دماهای بالا رو تاب بیاره و همزمان سبکتر از فولاد بود. اما استفاده از تیتانیوم مشکلات جدیدی را ایجاد می‌کرد. اول از همه اینکه به دسته کاملی از ابزارها و تجهیزات جدید نیاز بود که همگی باید از تیتانیوم ساخته می‌شدند. در واقع باید مصالح جدیدی تولید می‌شد، زیرا فولاد معمولی در کوچکترین تماس با تیتانیوم باعث خرد شدن آن می‌شد. دوم اینکه تأمین این همه تیتانیوم به خودی خود کار بسیار پیچیده و دشواری بود. مرلین در این باره تصریح می‌کند در آن دوران اتحاد جماهیر شوروی بزرگترین تأمین کننده تیتانیوم جهان بود. دولت ایالات متحده نیاز به خرید مقدار زیادی تیتانیوم داشت و احتمالاً در این مسیر از شرکت‌های جعلی استفاده می‌کرد.
اولین نمونه از هواپیمای جاسوسی لاکهید SR-71 بدون رنگامیزی خاصی به پرواز درآمد که پوسته تیتانیومی نقره‌ای رنگی داشت. برای اولین بار بدنه تیتانیومی این هواپیما در سال 1964 با رنگ سیاه رنگامیزی شد. بعد از اینکه مشخص شد این رنگ که به شکل مؤثری گرما رو جذب و منعکس می‌کنه، به کاهش دمای تمام بدنه کمک خواهد کرد. بدین ترتیب بود که هواپیمای جاسوسی بلک برد متولد شد. یک هواپیما با اسامی متفاوت. هواپیمای A-12 خیلی زود در قالب نسخه‌ای به عنوان یک رهگیر نوعی هواپیمای جنگنده شکل گرفت و نه یک هواپیمای جاسوسی و شناسایی. این موضوع به شکل مؤثری به معنای امکان اضافه کردن موشک‌های هوا به هوا و کابین دومین خلبان برای خدمه به منظور کنترل تجهیزات راداری ضروری بود. این هواپیمای جدید که ظاهری شبیه 12 با یک دماغه متفاوت داشت، YF-12 نام گرفت. در حالی که برنامه تولید A-12 همچنان بسیار سری باقی مانده بود، اما وجود هواپیمای YF-12 در سال 1964 توسط رئیس جمهور لیندون بی جانسون فاش شد. در کل 3 فروند از این هواپیمای ساخته شده و در نیروی هوایی ایالات متحده به کار گرفته شدند. سومین نسخه از هواپیمای جاسوسی که بعدها SR-71 بلک برد نام گرفت نیز در همان سالها تولید شد و M-21 نام داشت. هواپیمایی که دارای یک دکل برای استقرار و پرتاب یکی از اولین نمونه‌های پهپادهای بدون سرنشین بود. از این نسخه نیز 2 فروند ساخته شد، اما بعد از برخورد یک پهپاد با هواپیمای مادر در سال 1966 که باعث مرگ یکی از خلبانان شد، ادامه این برنامه متوقف شد. آخرین نسخه مشتق شده از A-12 با کابین دوگانه و ظرفیت سوخت بیشتر SR-71 نامیده میشه که به عبارت استراتژی رکونایسنس به معنای شناسایی استراتژیک یا جاسوسی استراتژیک اشاره داشته و اولین بار در 22 دسامبر 1964 به پرواز درآمد. این همان نسخه‌ای بود که عملیات‌های شناسایی و جاسوسی رو در 30 سال آینده برای نیروی هوایی ایالات متحده انجام داده. در کل 32 فروند از آن ساخته شده و تعداد کلی اعضای خانواده بلک برد رو به 50 فروند میرسونه. پنهانکاری در زمانی که هنوز پنهانکاری وجود نداشت. بدنه ی هواپیمای SR-71 برخی از اولین ترکیبات کامپوزیتی که در ساخت هواپیما استفاده میشد را در خود داشت. ترکیباتی که شناسایی هواپیمایی مذکور را برای رادارهای دشمن دشوار میساخت. مرلین در این باره میگه: در واقع این هواپیما پنهانکار بود پیش از آن که از واژه پنهانکار استفاده بشه. با پرواز در ارتفاعات بالاتر از تیررس آتش ضد هوایی، سریعتر از موشک و تقریبا پنهان از دید رادارها، هواپیمای جاسوسی بلک برد میتوانست بدون مشکل و مزاحمتی وارد حریم هوایی دشمن بشه. به گفته مرلین، هدف این بود که زمانی که دشمن متوجه حضور اون شده و موشکهایش رو پرتاب میکنه، این هواپیما در راه خارج شدنش باشه. اما این قبل از زمانی بود که ما ارتباطات داده‌ای فوری داشتیم. به همین دلیل آنها روی فیلم‌ها عکس‌برداری کرده و فیلم‌ها رو به پایگاه برمیگرداندن تا تحلیل شده و مورد مطالعه قرار گیرد. در نتیجه هیچ هواپیمای بلک برد توسط آتش دشمن ساقط نشد. با این وجود ثبات و قابل اعتمادی این هواپیما مسئله ساز شده و از 32 فروند 12 فروند در نتیجه تصادف و حوادث مختلف از بین رفتند. همچنین هدایت و پرواز با این هواپیمای پیچیده بسیار دشوار بود. مرلین درباره این موضوع نیز چنین اظهار نظر میکنه: برای آماده سازی این هواپیما به لشکری از افراد نیاز بود. هر مأموریت عملیاتی بلک برد مانند مأموریت‌های فضایی دارای شمارش معکوس بود، زیرا آماده سازی‌های متعددی برای خدمه و خود هواپیما وجود داشته و مقدار غیر قابل تصوری از کار و نیروی انسانی مورد نیاز بود. خلبانان هواپیمای جاسوسی SR-71 بلک برد نیز به خاطر شرایط سخت و پیچیده‌ای که در پرواز در ارتفاعات بالا ایجاد می‌شد، باید به شکل ویژه و متفاوتی برای عملیات و پرواز با این هواپیما آماده شده و آموزش می‌دیدند. مرلین در این باره هم چنین گفته: آنها در واقع لباسهای فضانوردان رو به تن می‌کردند، همان چیزهایی که بعدها خدمه شاتل فضایی پوشیدند. کابین خلبان نیز هنگام پرواز با سرعت‌های بالا به شدت داغ می‌شد، آنقدر که خلبانان در مأموریت‌های طولانی غذای خودشون رو با چسباندن آن به شیشه کابین گرم می‌کردند. هیچ هواپیمایی از نوع بلک برد بر فراز حریم هوایی اتحاد جماهیر شوروی پرواز نکرد. تاکتیکی که دولت ایالات متحده پس از حادثه ساقط شدن هواپیمای جاسوسیش در سال 1960 در پیش گرفت. اما همچنان این هواپیماها نقش مهم در دوران جنگ سرد داشته و مأموریت‌های مختلفی رو در شرایط حیاتی در خاورمیانه، ویتنام و کره شمالی انجام دادند.
در سال 1978 هواپیمای جاسوسی SR-71 رکوردی را از خود به جای گذاشت که همچنان پابرجاست. پرواز مداوم در ارتفاع 85069 فوتی و رسیدن به حداکثر سرعت 2193 مایل بر ساعت یا 3.3 ماخ. برنامه توسعه این هواپیما در سال 1990 و استفاده از تکنولوژی‌های مانند ماهواره‌های جاسوسی و امکان پذیر شدن ساخت پرنده‌های بدون سرنشین و پهپادها و دسترسی لحظه‌ای و مستقیم به داده‌های جاسوسی متوقف شد. هواپیمای SR-71 برای آخرین بار در سال 1999 توسط سازمان ناسا به پرواز درآمد و در جریان آن از دو فروند هواپیمای مذکور برای تحقیقات فضانوردی در ارتفاع و سرعت بالا استفاده گردید. از آن زمان به بعد بلک‌برد های باقی مانده به موزه ها رفتند. شما میتونید ادامه ویدیوهای ما رو در انتهای همین ویدیو مشاهده کنید. حتما نظرات خودتون رو در قسمت کامنت این ویدیو با ما به اشتراک بگذارید. ممنون که با هویج همراه بودید. نظراتتون رو با ما در میون بگذارید و بگید چه مطالبی رو بیشتر دوست دارید. یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید و با دیگران به اشتراک بگذارید. هویج هواتون رو داره.